همشم خودم زدم که آهنگ تموم بشه. کاری نداره موسیقی. No problem. کاری نداره. من الان یه برخورد فیزیکی هم میکنم با دوستانی که سینمایی دارن به قضیه نگاه میکنن. الان بیسی میزنم اسکاتران پرواز، هلیکوپترهای جنگنده بیان اینجا رو بمباران کنن. این بیسی منو یاد یه خاطره انداخت به جون خودم. یکی از رفقا میگه با خانمم رفته بودم خرید، دیدم جا پارک نیست، ناچارن دوبله پارک کردم، تو ماشین نشستم. خانمم گفت من 5 دقیقه میرم تو این مغازه میام. 5 دقیقه شد 50 دقیقه، منم پشت فرمون چرتم بود. یهو دیدم از پشت سر یه نفر گفت راننده پژو جی ال ایکس نقره‌ای. میگم از خواب پریدم، از عرق سرد من نشست خودمو خراب کردم از ترس. برگشتم پشت سرم دیدم یه وانتی هست میگه بیا سیب زمینی بخر اونجا بیگانش هست. فقط در ایران وقتی یک نوزاد به دنیا میاد، عوضی که ما به اون بچه حرف زدن یاد بدیم، اون به ما یاد میده. میریم بالا سر بچه بچه بعد حرف زدن یاد بگی چه کاری ادب داره بیارز. یه ایرانی میتونه بره تو استخر به چشمهای ناجی غریق زل بزنه و کله رفیقش بکنه زیر آب. اون ناجی غریق خاک بر سر میشه، نمیدونه سوت بزنه بره اونو بزنه. اونو نجات جمعون همه ریوندی ها ریوندی هله هله هلیلونه جشنمون همین یزده. آمادگی بالاست ماشاءالله. از فرمانده این اسکاتران هست اینجا شلوغ میکنن، خیلی شلوغ کردن، خواهش میکنم گلبارانشون کنید. این آهنگ بندری پخش شد. یاد صحبتی که از دوستانم افتادم، میگفت حسن خطرناک حسن گفت همه اون عزیزانی که اهل رقص و اینجور مسائل هستن میرن جهنم الا بندری های ما. گفتم واسه چی؟ گفت به خاطر این که بندری جماعت درسته که داره با یه آهنگ شاد میرقصه، اما حین رقصش داره میگه توبه توبه توبه. همون لحظه توبه میکنه و این لحظه داری دستاره یا نه؟ هر جا میبینمت عادت کردم به همیشه بودن تو. آروم میشم وقت میشم باشی، فقط دلم خوشه به دیدن تو. باش همین جوری بمونیم من و تو، عوض نمیشم و تو هم نشو. یا با هم بمون فقط همین، من که جایینه تو هم نرو. این حس قشنگو تو با منی یا من از عشق تو مستم، دستاتو میگیرم مثل پر پرواز اون بالا ابرا، تو پیش منی با. خونه خوبه خونه، خونه بوی خوبه، بذار تو حال خودم باشم، من نمی باشم. آهنگای قدیم بود، موسیقی آهنگای قدیم، همه چی گفتم قدیم.
آهنگای قدیم می اومدن از اشعار حافظ و سعدی و مولانا استفاده می کردن. دوش وقت سحر از غصه نجاتم دادن. شعر قدیم. آهنگای امروزی مثلا چقدر فرق. گفتم حافظ و سعدی